سلام علیکم دوستا، خوش آمدین به ویدیو نو. درس امروزی ما دوستا سورتینگ است، یعنی چی میتونیم ما شما دیتا خود تنظیم کنیم در پروگرام ایکسل که صوت، یعنی به معنای که اگر بخوایم که حروف بار یا ریکارد از A تا Z بخوایم سورت کنیم، مثلا ریکاردایی که A شروع میشه اول می B C D تا Z، این ascending میگن و یا سرچپه میگن، اینا رو برام descending میگن. دیگه ببینیم چه رقم میتونیم که از آپشن سورت استفاده کنیم در مایکروسافت اکسل. بدون تاخیر دوستا بیاین ویدیو خود آغاز میکنیم. اکسل آغاز میکنیم دوستا و فایل هم آماده داریم، data.xlsx رو آغاز میکنیم و این ساعت در ویدیو قبلی کار کرده بودیم دیلیت میکنم. ببینید دوستا به خاطر سورتینگ میایم در اینجا در ریبن ما به نام دیتا منیو داریم، ریبن منیو هست، دیتا را کلیک میکنم و در اینجا به نام سورت ما شما داریم. بالای سورت کلیک میکنم، میخوایم تنظیم کنم. ببینید مکمل تیبل ما را میگیره در هر سایه تیبل که باشم. اگر در این سایه هم باشم مکمل هم سایه تیبل ما را خودش سلیکت میکنه. این سایه کلش مربوط یک تیبل است، اینا را میخوایم سورت کنه و بعدا سورت باید توسط کدام کالم میخوای سورت کنی. ما مثلا میخوایم توسط فعلا ریجن میخوایم سورت کنم. ببینید اینجا سورت نیست، نه خاطر که ایست در بالاست، باز سنترال است، باز وست است، باز ایست است، باز سنترال، باز وست، باز ایست، اینا سورت نیست. میخوایم نه طور ascending سورت کنیم، یعنی به این معنی که از A تا Z. ببینید اینجا با نام آردر است، از A to Z ascending است و از Z to A که descending است. دیگه ما از A to Z میخوایم سورت کنم توسط کالم ریجن. در بخش کالم میایم و کالم خود انتخاب میکنم، ریجن هستند، ریجن انتخاب کردم من و بعدا سل ولیوز میخوایم درست است و اوکی انتخاب میکنم. ببینید دوستا اون سورت شد. A B C سنترال مکمل، کل ریکارد ما سنترال اینجا سورت شد آمد. بعد از او C D E هست، اونه ایست تمامش آورد و در آخر اون وست آورد. اگر میخواین توسط کلم دیگه سورت کنید اونا رو هم میتونید سورت کنید. ببینید دوستا در اینجا ما میخوایم که دو لیول سورت کنم، یعنی به این معنی که در سنترال بعدا در آیتم میخوایم سورت کنم. مثلا میخوایم که آیتم هایی که بایندر از یک جایی به و ببینید اینجا بایندر ما شما زیاد داریم ولی اینا جدا جدا است. بایندر در اینجا هم داریم، در اینجا هم داریم و در اینجا هم داریم. چون نام بی شروع میشه، اینا اول می باز سی، بعد از اینا باز دی، باز ای. دو لیول اگه بخوایم سورت کنم توسط دو کالم نمیتونم باز دوباره در سورت برم. سورت اولی ما هستم و دوباره اد لیول کلیک میکنم. میخوایم که دن بای بعدا توسط آیتم میخوایم سورت کنم، باز سل ولیوز از A to Z میخوایم باشه. اوکی انتخاب میکنم. ببینید دوستا که در سنترال بایندر را کلش بر ما سورت کرد. A B هسته، باز C D دیسک آمده ونه، باز E و F آمده، باز بالاخره تا پن و پنسل یا کلش سورت شده. اگر به می شکل شما 3 لیول دارین، 3 لیول هم میتونین سورت کنین. 4 لیول، 5 لیول، 6 لیول، هر قدر داشته باشین نظر در تیبل شما هست، اونا را هم شما سورت کرده میتونین. خب آپشن بعدی که داریم توسط رنگ هم میتونیم ما شما سورت کنیم. ببین در اینجا اگر سورت آن میم سل کلرز داریم یا فون کلر داریم، میتونیم هم ما شما سورت کنیم. یعنی چه رقم زمانی که ما شما در تیبل کار میکنیم طبعا تیبل ما تکمیل نمیشه، بعض قسمتاش رنگ می داشته باشه. مثلا بعض قسمت ها دینی اگر ما پس میم اندو میکنم بخیم کامل، مثلا این قسمت ما که است در فایل میم میباشن در هوم رنگش از زرد انتخاب میکنم، یعنی به این معنی که باید یک بار ریویو شود. هر کس پیش خود یک حساب می داشته باشه دیگه به مو شکل تیبل خود ادیت میکنه و دیزاین میکنه. اینجا مثلا این رنگ سرخ میتونم، یعنی به این معنی که اینجا شاید اشتباه باشه و اینی سوار هم رنگ زرد انتخاب میکنم باید ریویو شود. مثلا در پایین در اینی سوار این مثلا یک رنگ آبی این شکل انتخاب میکنم. این حال بعدا ببینید در اینجا دوستا ما شما 2 ساعت داریم که اینا باید ریویو شوه و 1 ساعت است که بیخی اشتباه است مثلا و 1 ساعت دیگه هم شاید یک معنای دیگه داشته باشه. من میخوام اینا را سورت کنم.
میم در بخش دیتا دوباره و سورت کلیک میکنم. میخوایم که با فیل ریژن ما را سورت کنم. حالا سل ولیوز انتخاب نمیکنم، سل کلر انتخاب میکنم توسط رنگ. و بعد سل کلر که انتخاب کردم آردر خودم میم کلیک میکنم. در اینجا این از سی رنگ ما شما در اونجا داشتیم، از تیش اینجا لیست کرده. اول میخوایم که زردار کلش سورت کنم. زردار میخوایم آن تاپ باشه در شروع تیبل بیه. اگر آن باتم انتخاب میکنید در پایین تیبل میره. و میخوایم نه آن تاپ باشه و اینا را اوکی انتخاب میکنم. ببینید رنگایی که زرد بود کلش آن تاپ شد. و بعدا میخوایم که باز یک لیول دیگه سورت کنم. اد لیول میکنم، دوباره باز ریژن انتخاب میکنم و سل کلر انتخاب میکنم. بعد از اون میخوایم که رنگ آبی را بیاره و یک لیول دیگه آمد میکنم. لیول دیگه خودم میگم که رنگ سرخ باید بیاره. سل کلر و رنگ سرخ انتخاب میکنم. آن تاپ یعنی ببینم که اول رنگ زرد می، دوم رنگ های آبی می و سوم رنگ سرخ می. اوکی انتخاب میکنم. اونو ببینید به مشکل اونه رنگ زرد آمد، آبی آمد و سرخ آمد. به این شکل ما شما میتونیم تیبل خود سورت کنیم. و ببینید دوستان بالا یک آپشن داریم به نام my data has headers، یعنی بماند که اینی زمانی که ما شما در سورت آمدیم ببینید که اینی خود روی اول ما دسلکت شده، یعنی بماند که در سورت نمیاره، این از هدینگ حساب میکنه عنوان ما. اگر ما این آف میکنم ریکارد اولمون میگیره، روی اولم او هم در حساب سورتینگ میه. اگر فعلا ما اوکی کنم، اگر رنگ از تو یک رقم باشه ببینید که اینا باز بعد از اون بخیر پایین آوردیره، خاطر که به حساب هدر حساب نمیکنه، از اون خاطر این هم سورت میکنه. ما میخوایم نه و ما هدر داریم، اینا را اندو باید کنیم. پس دوباره زمانی که شما سورت میکنیم بعد هدرتان آن باشه. و دریت لیول هم کرده از اینجا میتونیم، کاپی لیول هم کرده میتونیم و لیول ها را از اینجا پایین و بالا هم برده میتونیم. مثلا اول میخوایم که اگر لیول ما زیاد باشه میخوایم سرخ باید اول باشه، اینا را انتخاب میکنم و اپ اول لیول کلیک میکنم، موو اپ میخوایم به این شکل باشه، بعدا آبی باشه، من اوکی انتخاب میکنم و از سیستم سورت ما شما تغییر میکنه. و در سورت اگر میرین دوباره در اینجا یک آپشن داریم به نام کیس سنسیتیو هسته. یعنی دوستا ببینین اگر در اینجا من اینا را اندو میکنم که به شکل نرمال اولیش به سنترال داریم، سیش کلان است. اگر در اینجا سنترال داشته باشیم که سیش خورد باشه، ببینید دو سه دانه سنترال اد میکنیم که سیش خورده است، دو دانه شد و اینا هم سه دانه. در اینجا مال فعلا دو نوع سنترال داریم از حساب کیس سنسیتیویتی. اگر نه خودش یک سنترال است چون خود کلان نداره، ولی اگر زمانی که کیس سنسیتیویتی را آن میکنم، یعنی بیمانه که سنترال که حروف سیش کلان است، حرف اولش کلان است اونو اول می و بعدا حرف آخر دوم می. اگر میم در بخش سورت و میخوایم توسط کلام ریجن ما سورت کنم، سل ولیوز انتخاب میکنم A to Z و در آپشن اگر که سنسیتیویتی آن نمی باشه اینا رو اوکی میکنم. ببینید اینجا اول اون کلان آمده، با سنترال دو خورد است، باز سنترال کلان است، اینا هم تنظیم نیست فعلا، خاطر که دبنش خورده هم آمده سیدا نخورد. ما میخوایم که کیس سنسیتیویتی را آن میکنم و اوکی انتخاب میکنم. اوکی اینجا ببینید اون سنترال های خورده اول میاره، میبخشین دوستا، خورده اول میاره و کلان دوم میاره. بعدن سنترال های خورده اول آورد، به فکرم پیشتر سه دانه ما شما عد کرده بودیم یا دو دانه بودن، من دو دانه بودن. سنترال های خورده اول میاره و سنترال های کلان اونه حروف کلانشه بعدا به ما شما میاره. امیدوار هستم دوستا درس امروز یاد گرفته باشین. تا درس بعدی ما فعلا خداحافظ.